سلام خدمت دوستان گرامی. در ایام نوروز به سر میبریم و به همین مناسبت غزل نیکویی از جناب مولانا رو تقدیم حضورتون میکنم. معشوقه به سامان شد تا باد چنین بادا، کفرش همه ایمان شد تا باد چنین بادا. ملکی که پریشان شد از شومی شیطان شد، باز آن سلیمان شد تا باد چنین بادا. یاری که دلم خستی در بر رخ ما بستی، غمخواره یاران شد تا باد چنین بادا. زان طلعت شاهانه زان مشعله خانه، هر گوشه چو میدان شد تا باد چنین بادا. زان خشم دروغینش زان شیوه شیرینش، عالم شکرستان شد تا باد چنین بادا. شب رفت و صبوح آمد، شب رفت و صبوح آمد، غم رفت و فتوح آمد. خورشید درخشان شد تا باد چنین بادا. از دولت محزونان وز همت مجنونان، آن سلسله جنبان شد تا باد چنین بادا. عید آمد و عید آمد، یاری که رمید آمد، عیدانه فراوان شد تا باد چنین بادا. درویش فریدون شد، هم کاسه قارون شد، هم کاسه سلطان شد تا باد چنین بادا. آن باد هوا را بین ز افسون لب شیرین، با نای در افغان شد تا باد چنین بادا. فرعون بدان سختی با آن همه بدبختی، نک موسی عمران شد تا باد چنین بادا. آن گرگ بدان زشتی با جهل و فرامشتی، نک یوسف کنعان شد تا باد چنین بادا. شمس الحق تبریزی از بس که در آمیزی، تبریز خراسان شد تا باد چنین بادا. از اسلم شیطانی شد نفس تو ربانی، ابلیس مسلمان شد تا باد چنین بادا. آن ماه چو تابان شد کونین گلستان شد، اشخاص همه جان شد تا باد چنین بادا. قهرش همه رحمت شد، زهرش همه شربت شد، ابرش شکرافشان شد تا باد چنین بادا. خاموش که سرمستم، خاموش که سرمستم، بربست کسی دستم، اندیشه پریشان شد تا باد چنین بادا.